دوستای گلم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا هستین خوب و خوش باشین. امروز اومدم جایی که اگه ساکن تهران باشی محال اسم اینجا به گوشت نخورده باشه. با پیاده روی توی این خیابون حال آدم واقعا خوب میشه، مخصوصا این قسمتش که کلی دست فروش و چرخی و کافه است. بهتون قول میدم اگه من هر روز بیام توی این خیابون رو براتون ویدیو بگیرم براتون تکراری نمیشه، چون اینجا طولانی ترین خیابون تهرانه. روبالشیای نقلی عراجه تیراندازهای 8 نفره 100 تومن عراجه. با من تا آخر این ویدیو همراه باشین. قراره تو خیابون ولیعصر یا همون پهلوی سابق قدم بزنیم، حال هوای اینجا رو بهتون نشون بدم و صحنه‌هایی در طول ویدیو میبینید که مطمئنم از دیدنش لذت میبرید. فقط ممنون میشم که قبل از دیدن ادامه ویدیو چنلم رو سابسکرایب کنید اگه عضو کانالم نیستین و با لایک و کامنتاتون ازم حمایت کنید. دمتون گرم. این قسمتی که الان من دارم پیاده روی میکنم ضلع شمالی میدون ولیعصره که همیشه بازارش داغه و هر شب همین بساط ادامه داره و تا دلتونم بخواد دست فروش و مغازه های مختلف اینجا هستن و میتونید یه شبگردی خوب داشته باشین و کلی خرید قیمت مناسب انجام بدین.
راستی حتما تو کامنت ها برام بنویسین که شما بیشتر دوست دارین ویدیوهای خیابونگردی ببینید یا از دیدن مراکز خرید لذت میبرین که من بتونم ویدیوهامو به سمتی ببرم که شما دوست داشته باشین. همین جا هم خرید.
نه خوبی